سلام، مهسا رضایی هستم و امروز قراره که یاد بگیریم چطوری اولین بارفیکسمون رو بزنیم. توی این ویدیو کل دامنه حرکتی که توی بارفیکس داریم رو بخش کردم تا جداگونه بتونیم توی هر قسمت تمرین کنیم که بالاخره اولین تکرار این حرکت جذاب رو انجام بدیم. اما قبل اینکه آموزش رو شروع کنیم، لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. اول از همه باید بتونی که حدود 30 تا 40 ثانیه از بارفیکس آویزون بمونی و میخوام که در حالت اکتیو و فعال آویزون باشی. مثلا شبیه حرکت شراگی که تو بدنسازی انجام میدیم اما روی بارفیکس بهش شراگ معکوس یا اسکاپیولار پولاپ میگن. یعنی بدون اینکه آرنجات خم شه خودت رو از کتف و شونه ها یکم بالا میکشی و توی همین حالت از بارفیکس آویزون میمونی. اگه نمیتونی و 30 ثانیه برات سخته، به عنوان تمرین میتونی 1 دقیقه رو هدف قرار بدی و مثلا 3 تا ست 20 ثانیه‌ای یا 4 تا ست 15 ثانیه‌ای و یا حتی میتونی با 5 تا ست 10 ثانیه‌ای شروع کنی و بین ست هات هم حدود 30 ثانیه استراحت داشته باشی. همیشه آویزون موندن از بارفیکس رو توی تمرینات داشته باش تا یواش یواش بتونی ثانیه هات رو بالا ببری و هر وقت که تونستی 30 تا 40 ثانیه تو حالت اکتیو از بارفیکس آویزون بمونی وارد مرحله بعدی میشیم. از همین اولم یاد بگیر که خوب و محکم میله بارفیکس رو بگیری. قشنگ مچتو تا جایی که میتونی به داخل بچرخون که گریپ محکمی داشته باشی. به عنوان مرحله دوم میخوام که تو حالت بارفیکس یعنی چونه بالای میله خودت رو 20 تا 30 ثانیه بالا نگه داری. میتونی تو برنامه تمرینیت این حرکت رو قرار بدی و 40 ثانیه رو هدف بذاری و مثلا 4 تا ست 10 ثانیه اجرا کنی. هر وقت تونستی 20 تا 30 ثانیه خودت رو بالا نگه داری وارد مرحله بعدی میشیم. تو مرحله سوم قرار بارفیکس برعکس انجام بدیم. یعنی به جای اینکه از پایین خودمون رو بالا بکشیم و چونمون رو به میله برسونیم، از بالا یعنی جایی که چونمون بالای میله است شروع میکنیم و پایین اومدن بدنمون رو کنترل میکنیم و 5 ثانیه کشش میدیم. و چون موقع شروع بدنمون تاب داره اولش 1 تا 2 ثانیه مکس میکنیم تا یکم ثابت بشیم و بعد آروم و تو 5 ثانیه پایین میایم تا جایی که آرنج هامون کاملا باز بشن. و دقت کن که این کار رو خیلی روون انجام بدی و تیکه تیکه و پله‌ای پایین نیای. برای تمرین میتونی بین تکرارات تا جایی که انرژیت برگرده استراحت کنی تا تکرار بعدی رو هم با کیفیت بزنی. اما هر وقت تونستی 5 تا تکرار با کیفیت تقریبا پشت سر هم انجام بدی وارد مرحله بعدی میشیم. تمرین مرحله 4 هم دوباره ایزومتریکه، اما این سری قراره آرنجات یکم بازتر از 90 درجه باشه و توی همین حالت هم 20 ثانیه نگهش داری. این یکی از همون زاویه هاییه که موقعی انجام پولاپ توش گیر میکنیم و نمیتونیم خودمون رو بالاتر بکشیم و این تمرین میتونه حسابی کمکمون کنه. ولی حواست باشه که آرنجت زیادی خم نباشه و زاویه‌ای حدود 90 تا 120 درجه رو حفظ کنی. برای تمرین کردن این حرکت هم میتونی 30 ثانیه رو هدف قرار بدی و تو ست های 10 ثانیه‌ای و یا حتی 5 ثانیه‌ای تمرینش کنی. اما برای گذر به مرحله بعد باید بتونی که 20 ثانیه توی این حالت خودتو نگه داری. خب تا الان بارفیکس رو تو همه زاویه هاش تمرین کردیم و حتی برعکس هم زدیمش. حالا نوبتی هم که باشه نوبت خودشه. برای همین تو مرحله آخر از بند استفاده میکنیم. این بندای کشی اینجوری کار میکنن که هرچی پهن‌تر باشن و همینطور بیشتر کشیده بشن بیشتر کمک میکنن. واسه شروع بندی رو انتخاب کن که با کمکش بتونی بارفیکس بزنی، اما همه ی کارو بند انجام نده و تو هم زور بزنی و برای بالا کشیدن خودت تلاش کنی.
میتونی به جای 2 تا پا یکی از پاهات رو داخل بند بذاری که کمک کش کمتر بشه. و یا حتی میتونی بعد از رد کردن شروع حرکت که معمولا قسمت سخت حرکته، یکم زانوتو خم کنی تا فشار کش بازم کمتر بشه و برای ادامه حرکت فشار بیشتری به خودت وارد کنی. هر وقت احساس کردی قوی تر شدی، بندی که استفاده میکنی رو نازک کن و دوباره 2 تا پا رو توی بند بذار و وقتی قوی تر شدی به 1 پا تغییرش بده تا بتونی یواش یواش بند رو هم حذف کنی و بارفیکست خودت رو بدون کمک انجام بدی. اگه داری از بندی استفاده میکنی که اجرای یه تکرارم برات سخته، آفرین، خیلی بند مناسبی رو انتخاب کردی و میتونی همینجوری یه تکرار اجرا کنی و بینشونم به اندازه نیازت استراحت کنی. یا اگه خواستی از بند یکم قوی تری استفاده کنی، بندی رو انتخاب کن که حد اکثر 3 تا تکرار بتونی باش اجرا کنی و 4 تا ست و 1 دقیقه استراحت بین ست هم داشته باش. با انجام این تمرینا به مرور زمان میتونی همین بند رو هم حذف کنی و بارفیکست رو خودت و بدون کمک اجرا کنی. تمرین دوم که توش چونه بالای میله قرار میگیره و تمرین چهارم که توش زاویه باز آرنج داریم، معمولا قسمت هایی هستن که موقع انجام بارفیکس توش گیر میکنیم و باعث میشن که نتونیم حرکت رو تکمیل کنیم. و تمرینات ایزومتریکی که بهتون گفتم شما رو کمک میکنه تا توی این بخش های سخت حرکت قوی بشید. در مورد تمرین پنجم هم باز تاکید میکنم از بندی استفاده کنید که بیشتر از 1 تا 3 تا تکرار نتونید انجام بدید و یواش یواش به مرور زمان با قوی تر شدنتون هم بتونید کمکی که از بند میگیرید رو کمتر کنید، همونجوری که توی ویدیو بهتون نشون دادم، و یا حتی بندتون رو ضعیفتر کنید و از یک بند نازکتر استفاده کنید تا یواش یواش به مرور زمان بتونید اون بند رو هم حذف کنید و بارفیکستون رو خودتون و بدون هیچ کمکی انجام بدید. امیدوارم که این ویدیو تو یاد گرفتن بارفیکس کمکتون کنه. اگه ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که لایک کنید و کامنت بذارید یا برای دوستاتون که میخوان بارفیکس یاد بگیرن بفرستید. اگه هم موضوع و یا ایده خاصی مد نظرتون هست که دوست دارید در موردش براتون ویدیو درست کنم، توی کامنت ها حتما بهم بگید. خوشحال میشم اگه بتونم کمکتون کنم. موفق باشید.